ایران ما، کهن سرزمین پهناور پارس، دیار شگفتی ها و تفاوت هاست. به موجب تنوع آب و هوایی، گوناگونی اقلیم و جلوه های بیبدیل طبیعت، کشور ما به سرزمین چهار فصل معروفه. ناهمسانی و ناهمگونی در این ملک موجب شده که ما نظارگر تنوع بسیار در زمینه‌های نظیر زبان، آیین‌ها، آداب و رسوم، معماری کهن، غذاهای محلی، لباس‌های رنگارنگ، صنایع دستی، هنرهای زیبا، بازی‌های بومی و نمونه‌های اینچنینی فراوانی باشیم. من مهدی منیری، عکاس، مستندساز، عاشق طبیعت بکر سرزمین مادریم ایران و دوستدار سنت ها و فرهنگ اصیل مردمان این دیار، با سفر به مناطق دور و نزدیک همراه و همگام با مردمانش زندگی می کنم تا در مجموعه مستند به نام پارسین زیبایی های نادیده و ناشناخته‌ای که ریشه در فرهنگ ها و خرد فرهنگ های اهالی این سرزمین دارند و امروزه در حال کمرنگ شدن و نابودی هستند رو به تصویر بکشم و به شما ارائه کنم. شاه‌سون‌ها به صورت معمول تا حدود 200 کیلومتر رو برای کوچ طی می‌کنند. البته در بعضی اوقات برای رسیدن به مراتع مرغوب مسافت کوچشون تا حدود 400 کیلومتر هم میرسه. جالب اینجاست خانواده‌های یک اوبا هم حتی با همدیگه کوچ نمی‌کنن و هر کدوم با توجه به شرایط خودش زمانی رو برای کوچ در نظر می‌گیره و در عرض حدوداً یک هفته بنا به مصلحت شروع به کوچ میکنه. مقصد بیشتر عشایر ییلاق‌های شهرستان اردبیل، سراب، اهر یا ییلاق‌های شهرستان مشکین شهره. در بیشتر اوقات این افراد از ابتدای کوچ به ییلاق‌ها تا فصل پاییز که به مناطق قشلاقی برمیگردن همدیگه رو نمیبینن. هر روز بودن ساعت 11 بعضی وقتا هم 12 و نیم که الان بودن 12 گذشته وعده شیر دوشیدن گوسفند هاست و چند نفر با هم دیگه باید جمع میشن چوپان هایی که در این اطراف هستن و همین گله رو نگهداری میکنن باید که گوسفند ها رو بدوشن تا بعدن به چرا برن. این همون گوسفند های مقانیه و از نژادشون از قیافشون هم مشخصه، اصلا شاخ هم ندارن. گوسفندهایی که خیلی مقاومن در برابر گرسنگی، یعنی وقتی کمی هم بهشون برسه مشکلی نیست، آب اگر کم باشه مشکلی نیست و در مسافت‌های خیلی طولانی هم خیلی مقاومت دارن و خسته نمیشن. به خاطر همین یک امتیاز ویژه‌ای برای گوسفندهای مقانی در نظر میگیرن. ما سعی میکنیم به این مناطق که میاییم همیشه یک چوب دستی در کنارمون باشه، در دستمون باشه، چون به قول یکی از افراد بومی هیچ آدم عابر و هیچ چوپانی که از جایی میخواد بگذره بدون چوب دستی نمیره.
همین چند روز پیش هم بوده که یکی از آبرین رو یه سگ گرفته و خیلی بد آسیب بهش رسونده. ما از اون به بعدم بیشتر سعی میکنیم که یه چوب دستی همراه ما باشه. آروم آروم بهشون نزدیک بشم، امیدوارم که از گوشه کنار یه دفعه یه سگ نیاد به سمت من. حدوداً 45 روز پیش پشمچینی این گوسفندها انجام شده. من تعجب کردم چون تا اندازه دوباره پشمشون بلند شده. جسته گوسفند هزار ماشاءالله انقدر درشته که حتما باید یه نفر جلو وایسته و اینا رو نگهشون داره که کسایی که میخوان بدوشن کارشون راحت تر باشه. اگر اون آدم نباشه فکر میکنم از هر چند تا یک دو تاشون فرار کنن. الان حساب کنید برای دوشیدن شیر در این وعده 6 نفر باید با هم همکاری کنن. 2 نفر از داخل گوسفندها رو به این سمت برونن و 1 نفر اینجا جلو نگه میداره و 3 نفر هم میدوشن که 2 نفرشون شیر دوش ها خانوم هستن. خیلی باحال این سگه. این مگس هایی که بهش میچسبن با دهنش داره میگیره. اگه شب ما رو تنها گیر بیاره پوستمون رو میکنه. این چوبا 10 تا از این چوبا هم جلو درش نیست. اجزای مختلفی دارن آلاچیق ها. به این میگن چنبره، جایی که حلقه ماننده و چوب های تاقی میاد داخلش، چوب هایی که اسمش چوبقه و انعطاف زیادی داره و استحکامش در کنار انعطافش خیلی مهمه که درست بتونه بار روش رو تحمل کنه. نمد و بعضی اوقات حدوداً نیم متر برفی که روش مینشسته رو میباز تحمل میکرده. یکی دیگه از اجزای خیلی مهمه هر آلاچیق این نوارهای پارچه‌مانندیه که با پشم گوسفند میبافن و بهش میگن باسترو. دور این چوبک‌ها که تیرهای اصلیه، تقریبا میشه گفت ستونهای اصلی هر آلاچیق هستن، اینها رو میپیچن. همینطوری که میبینید یک دو همینطور دور آلاچیق پیچیده است و در یک جایی به زمین میرسه و در داخل زمین که میخ قرار دادن اینها رو محکم میکنن. اینها یکی از نگهدارنده های اصلی هر آلاچیق هستن و این بهش میگن آلاچیق ارکنه، یعنی ارکنی که مخصوص آلاچیقه. در حیوانات هم ارکن دارن که با این متفاوته، اون رو برای سوارکاری یا بستن بار حیوانات استفاده میکنن، ولی این مخصوص هر آلاچیقیه که این هم مشخصه که دست بافه و کاملا از پشم گوسفند بافته شده. اجزای خیلی مهم دیگه این طناب ها و این چوب هن که به این طناب میگن کچباقه و به این میگن دوغاناخ. این حدوداً بیش از 80 سال عمرشه و در خیلی از آلاچیق هایی که خودشون داشتن استفاده شده و الان هم از همین چوب استفاده میکنن. چوبی که میگن در ییلاق درختش هست. این از اینجا داخل این تنابه رفته و اینو خیلی محکم نگه میداره و این تناب هم میره پایین و پایین هم زنجیر شده به زمین که کاملا یک ستون اصلیه
یک جور خیمگاه دیگه، همین آلاچیقه. این ستون اصلی این آلاچیق همین تنابه است که خیلی محکمه و این تناب ها هم باعث میشن که اینها سفت کشیده بشن. اجزای اصلی که گفتم همینه و بهش میگن چیزکیوپی. یه جور تناب نگه دارنده است، مثل یه ستونه، حتی ستونی که بیشتر بار بالایی رو میکشه و به زمین ثابت میکنه و به اینم میگن چیزکی. دو طرفش در زمین میخ کاشته شده، میخایی که میگن در سابق چوبی بوده ولی بعدها آهنی شده و این دوتا رو، دو سمت رو به سمت پایین میکشه و این ستون اصلی رو محکم نگه میداره. حلقه اینجا مشخصه که بعدها ساخته شده و جز این یکی دوتا اجزای تقریبا جدیدتر، تمام اینها از پشم گوسفند بافته شده، تمام این تناب ها و بندهایی که بالا هست و تمام نوارهایی که در این دور این نمد اینها رو محکم نگه داشته. این شد چسکیپی، تنابی که نگه دارنده است و یکی از اصلی ترین اجزای و به این هم میگن چوسکو. یکی دیگه از اجزای اصلی این آلاچیق این ستابن هستن که بهش میگن قرپیچک، جور تناب یا نوار ماننده که به نمدهای بالا دوختنش برای نگهداری نمدها استفاده میشه. اینها ستا میاد به یک دونه وصل میشه و این یه دونه هم در انتها به چوبی که در اونجا قرار داره به اینجا قشنگ گره زده شده تا نمدهای بالا رو محکم نگه داره، نمدهایی که الان دیگه سالهاست از نایلون در زیرشون استفاده شده ولی اینجا قشنگ جنس نمد مشخصه. چه بوته این چای یا چای کوهی، خیلی از مازندرانی ها بهش میگن چپونه چای یا چای کوهی که خیلی خوش عطر و طعمه، ولی اینجا به زبان آذری نمیدونم بهش چی میگن. پر چای کوهی این اطراف، اینجا رو نشون کردیم و یه بار دیگه برگشتم برای چیدن این چای.
یه چیز دیگه هم قراره که امروز بچینیم، اونم گل‌هایی که روی این گونها رشد میکنن و خیلی منظره زیبایی رو به وجود آوردن. اینها رو هم برای دمنوش استفاده میکنن و خیلی از این گیاهایی که در اطراف ما هست خاصیت دارویی داره و در بعضی اوقات هم به عنوان دمنوش یا به قول خودشون به عنوان یک نوع چای استفاده میکنن. خیلی خطرناکه چون وسط خارها داره. من اشتباهی داشتم میریختم توی چای کوهی. کیسه برای چای کوهیه و کیفی کمری هم برای این گونها، گلهایی که روی گونه. البته از برگهاش هم استفاده میکنن، برگهای سبزشو برای دمنوش، ولی چیدنش واقعا سخته. بارها و بارها تیغ رفته تو دستم. در بیشتر مناطق ایران با شروع فصل بهار، گیاهان خودرو در سطح وسیعی رشد می‌کنند. گیاهان متنوعی که هر کدوم از اونها دارای خواص ویژه و منحصر به فردی‌اند. افراد بومی مناطق مختلف هر ساله زمان زیادی رو جهت چیدن این گیاهان صرف می‌کنند. به صورت عمده تمام این گیاهان رو می‌تونیم در سه مجموعه دسته‌بندی کنیم. گیاهانی که در زمینه‌های غذایی، دارویی و بهداشتی کاربرد دارن. افراد زیادی رو میشه پیدا کرد که قسمتی از درآمد سالانه اونها از راه جمع آوری و فروش همین گیاهان خودرو تأمین میشه. فکر کنم ارزشش داشت که برم و برگردم و این همه چای کوهی بچینم. کلی ها این تو فراوون چای کوهی چیدن. توی این کیف کمری هم کلی گل بوتای گون چیدن. Ömürlü tek kaldı tendirin grafında. با اشایر شاه سوند در جنوب مشکین شهر نون نپخته بودیم که الان قراره که بپزیم. امیدوارم زیاد ناشی بازی در نگیرم. اینجوری هم میزنن روش. به این میگن بربری، بربری اشایر. خوبه؟ خانم خوبه؟ بله. الان حمل و نقل این چه؟ آخ، نه خوب بود. اون میلمه یه تندره دوشه. دوروبر چند تا هستن که خودشون رو میپزن؟ فقط ما هستیم. فقط شما؟ نه. همه از شهر میارن؟ آره. با این وانتا ها؟ نه. آره شما چی شد که فقط شما میپزین؟ شما نذاشتید کنار؟ آقایم خوششون نمیاد که بخرم. از ساعت چند شروع کردین شما؟ ساعت سه. ساعت سه صبح؟ واقعا از سه صبح؟ چرا انقدر زود؟ زوده. سه زوده دیگه. یا خدا. به خاطر اینکه تنور رو گرم کنین ها؟
این چوبا رو از کجا میارین؟ از شهر. نمیدونم ریشه است. با چی در میارن اینو از زیر زمین ها؟ نمیدونم من چی در میارن. برای مینداختن چه جاده ما از کنار جاده آوردیم. آها. این ریشه ها رو میگه از کنار جاده آوردیم. میکنن میندازن کنار جاده و اینا از کنار جاده میارن. احتمالا میخوان باغ چیزی جدیدی بزنن اینا رو میکنن. باز خوبه که درخت رد نمیشه. اینا قبلا رد شده است. ریشه هاش تو زمین بوده. اونا رو کندن شما استفاده میکنید. فقط دو تا نون میزنیم دیگه، دو نوع دیگه، لواش و بربری. آشقا اون بربری رو هم بده؟ سومو دو با عجب نونیه. بو دا لواشت. یه دونه لواش بداره. بو دا لواشت. یه سالم ترشو بده. آها کاملا حرفه‌ای هستن این لواش و اینم بربری. اجازه هست یه ذره ازش بخورم؟ پنیر باره ارده نه هم کافیه. این شیر که توش نداره میزنیم؟ نه فقط بوی گوسفند میده. اینجا شیر داره. آره شیر هم زد. شیر زدی دیگه؟ میگم بوی لبنیات و گوسفندی داره. شیر زدم بهش. این هم که همون خمیر آب پنیره. گوش قشنگ مشخصه. دست شما در نکنه. یه دانه. دستتون در نکنه. هر چند روز نون میپزین؟ روزی 15-20 روزه. 15-20 روز یک بار نون میپزین. تعداد نونا مشخصه که خیلی زیاده. به این چی میگین؟ اخله. اخله؟ ده. اخله. من میگم اخله. چوبش هم چوب راشه. این لباس عشایری اصلی که شهلا پوشیده خودش هم نمیدونه مال چند سال پیشه. نه خب خیلی لباس زیباییه دیگه. یواش یواش این لباس هم داره میره کنار. مادر بزرگه فقط میپوشه. مادر بزرگ هم که الان مادر بزرگ نپوشیده دیگه. اون به سر مادر بزرگ هم نرسید. مادر بزرگ شما میپوشه بعد همیشه؟ نه. ببینیم پخته یعنی آره. آی ولی خیلی فکر کنم در بردنش خواهی من درش بیرم؟ سب کن کار من نیست. با اون سیمه در نگیریم؟ هیچ خیلی بد چسبیده. دایان دایان آفرین. آی خیلی داغ بود. یواش دایان سوین چون خواه براستین کن. یواش دایان دن دن گتو گتو. آی نه گرفته بودم میافتاد وسط آتیش. وای بیاس پیشتن آر فرزین یه نه با وای پیشتن اله. اوه دو تا نون در آوردیم. عجب چیزیه. دیگه هیچی داخلش نمیپزین ها؟ نه غذایی چیزی بذارین داخلش بعد بردارین. بعضی موقعی که دلمو خواست میپزین. چی مثلا؟ سیب زمینی میپزیم، کله پاچه میپزیم. کله پاچه میزنیم داخلش؟ آخ عجب کله پاچه بشه. این نون واقعا دستمون سوزوند ها. دستای ما عادت کرده نمیسوزه. دستو پاس کن ببینم. من خجالت کشیدم. حتی من تو این چند وقتی دستم هم پوست پوست نشده، ضرب نشده. بردارن؟ آی! اینو دیگه خودم در آوردم. با چه افتخاری. این خیلی داغه. ولی فکر کنم بهترین بربری که من تا الان دو عمرم دیدم. بیشترم فکر کنم مزهش به خاطر اون آب پنیره. آره آب پنیره. خیلی خوبه. مادر دست شما درد نکنه.
سلام نلری زرقم است. اللهی نغرم است. شال خانم دست شما درد نکنه لطف کردید. ممنون قربون شما. یه نه چرختن. او چرختن باش. باشه دست شما درد نکنه. تنه بیارم. نه نه نه. ما صبحانه خوردیم دست شما درد نکنه. اینم هواکش تنوره که اکثر تنورها هواکش دارن به خاطر اینکه بتونن گرمای داخل تنور رو تنظیم کنن. زندگی شاه‌سون‌های کوچ‌نشین همیشه با همراهی سگ‌های شجاع گله همراهه. سگ‌های شاه‌سون جثه بزرگی دارن. به خاطر روشنی رنگ بیشتر سگ‌های گله، تشخیص اونها و گوسفندها از فاصله‌های نسبتاً دور، حتی از فاصله‌های 200-300 متری هم کار سختیه. یکی از کارهای سخت ما در هر روز مراقبت از گروهمون در مواجهه با سگ‌ها بود تا به این شکل بتونیم به کارمون ادامه بدیم. این سگش دیگه خیلی سگه. من به صاحبش هم رحم نمی‌کنه تا چه برسه به ما. این چوب دستی هم علکیه. این بخواد بیاد به سمت ما که چوب دستیش فایده ای نداره. این دوربر سگای رقیبو که ببینه خیلی خیلی عصبانی میشه. یا خدا داره میاد سمت من. ارتباط خیلی تنگاتنگیه میون سگ‌ها و چوپان‌هاشون. یعنی چوپان‌ها بدون سگ‌هاشون به هیچ وجه نمیتونن که دامداری کنن و اگر این سگ‌ها نباشن هر روز احتمال داره که یه اتفاق خیلی ناگواری برای کل گله بیفته. از چوپان‌ها که پرسیدم گفتن که تقریبا هر روز گرک‌ها این دور و بر پیداشون میشه و چند روز پیش حدوداً 10 روز پیش یه خرس از اون بالا اومد پایین و سگ‌ها انقدر سر و صدا کردن و چوپان‌ها متوجه شدن. اونها هم کلی های و هوی را انداختن تا اینکه خرس اصلا نتونست نزدیک بشه. این خرس خیلی قویه و به این سادگی‌ها اگر بخواد به سمت گله بیاد کسی حریفش نمیشه. ولی خب این سگ‌ها واقعا این کارن و کاملا میدونن که چه کار بکنن. برای همین غریبه ها هم که نزدیک میشن همیشه خیلی با خشونت باشون برخورد میکنن. ما هم یه چند روزی طول کشیده که تا بتونیم یه خورده با اینها صمیمیتر بشیم تا به ما آسیبی نرسونن. این چادرهای برزنتی هم که گفتم ایناش. این نمونه های جدید رو هر دوتا رو میتونیم ببینیم. هم وانت که اینجا پارک شده، هم چادرهای برزنتی که جای آلاچیق های خیلی قدیمی و بسیار زیبا و بسیار کاربردی رو گرفته که اصلا نمیشه مقایسهش کرد. وقتی داخل اینها هستی در شب واقعا سرده و وقتی که روز میشه و این آفتاب خیلی شدید به اینا میخوره داخلش خیلی خیلی گرم میشه. زیاد جای تهویه هوا نیست، یعنی رفت آمد هوا به درستی توش انجام نمیشه. به احتمال زیاد این چادر اینوریه که روشو برزنت کشیدن داخلش مشخصه دیگه، چوبی حصیری ماننده و مرکز نگهداری وسایل و تجهیزاتشونه و یه جور انباری اونهاست، ولی اون محل زندگیشونه. یه به جای اسب و الاغ و قاطر و مخصوصا شتر که همیشه برای باربری ازش استفاده می شده، وانت ها تمام این اطراف رو فرا گرفتن. یعنی هر طرف بری یکی دوتا وانت رو حتما می بینی. آقای سوید خان، آقا، پس چند بودی پارسال؟ اول. اول؟ این سگه نمی ترسی، سوید؟ نه. با تو اون کار نداره؟ نه. تا این کسی رو گرفته؟ نه. هیچ کسی نگرفته؟ نه. این که ما می بینیم به نظر می سه صاحبش هم گرفته؟ نه، نه کسی. واقعا؟ نه. مدرسه تون کجاست؟ آقای، خطی، دیر میده.
بیلمیلی؟ آدم بیلمیرم. موغان تو آدم بیلمیرم. تو موغان؟ آره. اسم معلمتون چی بود؟ اسم معلم تو بلد نیستی؟ میلاد. اسمش میلاد بود؟ آره. اسم معلمشون هم میلاد بود. دوستش داشتی؟ نه. دوستش نداشتی؟ نه. معلمشون میگه دوست نداشته. چرا؟ ما رو میزد. آخ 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 آخ. آقای معلمه سوهل، چرا میزدیش؟ همه رو میزد؟ نه، بعضیه که بیشتر تنبل بودن ها؟ تو تنبل بودی؟ نه، زرنگ بوده. زرنگ بوده؟ حالا جدی تنبل بودی؟ چی کار میکردی میزده؟ هیچ، مگه میشه بدون دلیل؟ حتی دلیل هم داشته باشه نباید بزنه، به هیچ وجه نباید بزنه. بیشتر معلم ها اینجور نیستن ها، نمیزنن. شانس شما بد بوده، معلمت میزده شما رو. آره. ایشالله امسال که رفتی دیگه؟ سلام، سلام. سلام هم داشت. این چیه؟ جاجیخ. به اسمش میگن جاجیخ. جاجیخ؟ بله. از اینه که مغزشو میخورن، ها؟ بله. از کجا میچینین؟ تو ارتفاع یا رودخونه؟ تو ارتفاع. تو ارتفاع میگن؟ یه همینجوری میخورن؟ بله. اینجا خوشمزه ایه جاجیخ. این شبیه هویچه، مزهش هم شبیه هویچه. کی اینا رو کنده؟ پدر. پدر کنده؟ پدر بزرگ سوهل. سوهل یه دونه پسره دیگه. این چه حرفه‌ای پوست میکنه؟ خوبه؟ دوست داری؟ شهر خانم دست شما درد نکنید. خدا حافظ شما. خدا حافظ. خدا حافظ. بانوان و دختران عشایر شاهسون از ابتدای روز و حتی در تاریکی قبل از طلوع خورشید شروع به فعالیت می کنند و در لحظه لحظه زندگی پا به پای مردان و حتی پیشتر و بیشتر از اونها به کار و فعالیت سخت و طاقت فرسای هر روزه مشغولند. این افراد همانند هنرمندانی گمنام در تولید صنایع دستی و محصولات بسیار زیبا و کاربردی قرنها نقشی غیر قابل انکار داشتن و دارند. هرچند که در سالهای اخیر به خاطر تغییرات اساسی در شکل زندگی این مردمان تولید صنایع دستی به صورت بسیار نگران کنندهی کاهش پیدا کرده و ابزار و محصولات کارخانه‌ای و نازیبا به جای همه این صنایع دستی در زندگی این افراد جایگزین شده و خودنمایی می‌کنه. Thank you.
کودکان سرزمین‌های نشندان دور با نگاه متفاوت به زندگی، غرق در رویاهای کودکانه، با ابزارهای بازی ساده‌ای که از جستجوی در طبیعت به دست می‌آورند، چنان سرخوشانه روزها رو سپری می‌کنند که انگار در جهان دیگه‌ای که فرسنگ‌ها با دنیای ما فاصله داره، روزگار می‌گذرونند. تقریباً اکثر مواردی که این کودکان در طول زمان کودکی تجربه می‌کنند، همون نکات مهم و ضروریه که امروزه در مدارس مختلف طبیعت به اونها می‌پردازند. مدارسی که با الگو گرفتن از زندگی کودکانی که در آغوش طبیعت پرورش یافتند، برنامه‌های روزانه خودشون رو تنظیم می‌کنند. بربری بدیم بهش بخوره. بیا. موقع خوردن هم هی پارس میکنه. سگای غریبه دارن نزدیک میشن، به این سمت میان. این هم حواسش به خوردن، هم حواسش به اون سگای غریبه است. باورم نمیشه این سگ وحشی با من تقریبا دوست شده. این فکر نکنم دیگه حالا منو اذیتم کنه. میگن سگ خیلی باوفاه، اگه بهش محبت کنی به این سادگی ها فراموش نمیکنه. این حواسش به اون گله هم هست، گله ای که نزدیک شد. میخواد بگه حواسم به شما هم هست. در مناطق قشلاقی سگ‌ها اجازه ورود سواره یا پیاده رو به مناطق سکونت عشایر نمیدن و این خلق و خوی اونها در ییلاق شدیدتر هم میشه. این سگ‌ها در قشلاق بیشتر قصدشون ترسوندن افراد غریبه است، ولی در ییلاق با تجربه هایی که ما داشتیم و طبق مشاهداتمون احتمال حمله این سگ‌ها بیشتره. هر سگ یا هر گله‌ای که به محوطه نگهبانی این سگ نزدیک بشه باید واکنش نشون بده، چون همیشه یک عده‌ای هستن که به این محوطه بخوان تجاوز کنن، به محوطه نگهبانی این سگ بخوان تجاوز کنن، و این همیشه بایستی که حواسش به دور و بر باشه، چون اینجوری آموزش دیده. اینجا خونه و مرغ و خروس و گوسفندهایی هستن که این وظیفه‌اش نگهبانی از اونهاست. تا وقتی که این اینجاست اجازه نمیده که اون سگ‌های غریبه، حتی مثلا اسب یا قاطر و الاغ، بخوان به این محوطه نزدیک بشن. هم شیوه نوازش
عشایر مغانلو نسبت به این سگ هاست. میان با پا نوازشش میکنن. دوشید این شیرا رو؟ نه. اصلا نباشه. آولفز پدرش اعلی خانم هستن. که میشه گفت ارباب این جان، یعنی تمام این محوطه مال ایشونه. اینجا مسیر رفت و آمد سابق این عشایر بوده به سمت مناطق یازلاق یا بالاتر ییلاقی. به اینجا میگن دویولو، یعنی مسیر رفت و آمد شترها که در گذشته بیشتر بارها رو با شترها هم میکردن. بارهای خیلی بزرگی که از عهده اسب و قاطر بر نمی اومده که اینها رو بخوان به سمت بالا بکشن. اون مسیر بالایی مسیر مال رو بوده که شترها بیشتر وسایل و تجهیزات این عشایر رو به مناطق بالا می بردن. کفش، نایلون، قوطی‌های مختلف، ظرف نوشابه. در وسط این چشم‌انداز بسیار زیبا در میان این همه شقایق که اصلا نمیشه آدم در مورد زیباییش فقط با کلام بتونه وصف کنه که چقدر اینجا جذاب و زیباست. ما انقدر بی‌موالاتیم که هرچی که دم دستمونه رو در طبیعت رها میکنیم، مثل چنین نایلونی که حالا باید در طبیعت بمونه. آخه برای چی چنین چیزی باید در طبیعت رها بشه؟ پفک، چیپس، تمام این اطراف پر از این آشغال هاست در جایی که این همه شقایق زیبا رو میبینیم. شقایقی که درشتیش کاملا متفاوته با شقایق هایی که ما در پایین میدیدیم. این چقدر زیباست؟ آخه چجوری آدم دلش میاد که در میون این همه زیبایی این همه زشتی رو به یادگار بگذاره؟ نمیدونم چی بگم. داستیک
دغدغه و دلواپسی همیشگی این سالهای اهالی ایل شاهسوند تغییر اقلیم و عدم بارش مناسب در زمانهایی که باید برف و باران بباره تا مراتع به بهترین شکل ممکن سرسبز بشن. به علت کمی بارش در سالهای اخیر زندگی بسیاری از مردمان این نواحی تحت تأثیر این مشکل جدی دچار بحران‌های فراوان شد. ساکنان استان اردبیل به طور معمول هر سال از آبان ماه شاهد شروع بارش برف در این استان مخصوصاً در ارتفاعات سبلان و دامنه‌های اطراف اون بودند. ولی سال‌هاست که کاهش چشمگیر بارش برف و باران رو در این نواحی شاهد هستیم، به طوری که در چله زمستان هم برف کمی رو می‌بینیم و اگه بارشی هم در کار باشه به دلیل گرمی هوا ساعت‌ها و ساعت‌ها به جای برف این بارانی که مردم رو متعجب می‌کنه، به طوری که بسیاری از افراد بارش باران رو در این زمان‌های سرد سال سراغ نداشتن. لای لای عزیزیم لای لای evim eşiğim lay lay anan ciddi teh kaldın seçim çeşici lay lay seçim çeşici lay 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 azizim lay lay çörpe kuzum lay lay anan ciddi teh kaldın seçim çeşici lay lay seçim çeşici lay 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 evile beçim seçim çeşici lay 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 azizim lay lay evim eşicim lay lay anan ciddi te kaldın seçim çeşici lay lay seçim çeşici lay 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 azizim lay lay şirin yuhuya tasan kızıl gülün içinde şirin yuhu tapasan şirin yuhu tapasan lay lay azizim lay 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 azizim lay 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 azizim lay lay evim eşicim lay lay evim eşicim lay lay evim eşicim lay lay anan ciddi teç kaldın bunu bilip yatasan şirin yuhu tapasan lay lay azizim lay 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 eline becim seçim çeşici lay lay seçim çeşici lay lay seçim çeşici lay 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 azizim lay lay şirin yuhu yatasan kızıl gülün içinde şirin yuhu tapasan lay lay azizim lay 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 azizim lay lay dedim yatasan kızıl güle lay lay hayatım lay lay kolumdan atın lay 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 hayatım lay.
Lay lay hey.